تیم ملی روسیه تحت رهبری سرمربی والری کارپین شام 15 نوامبر سال 2022 برای انجام بازی دوستانه با تیم یکاچین تاجیکستان وارد دوشنبه شد. این بازی شام 17 نوامبر ساعت 29:00 به وقت محلی در ورزشگاه مرکزی دوشنبه برگزار می شود. فدراسیون فوتبال تاجیکستان خبر داد که مهمانان را در فرودگاه دوشنبه رهبران فدراسیون فوتبال تاجیکستان گرم استقبال گرفتند و به همه اعضای تیم روسیه توقیه‌های چکن و گردنبندها با رمز پرچم تاجیکستان تحفه کردند. در ویدیو نشر شده دیده می شود که چگونه در فرودگاه بر سر هر فوتبال باز تیم روسیه توقی پوشانده به گردنشان شرط می اندازند. چون این گردنبندها را معمولا مخلصان تاجیک در بازی‌های دسته‌های یکاچین کشور به گردن می اندازند. والری کارپین در صحبت کوتاه در فرودگاه گفت هر ورزشگر همیشه می خواهد که غلبه کند. ما هم این را می خواهیم. تیم یکاچین تاجیکستان هم در میدان خواهیم دید که قوی‌تر است. البته ما می خواهیم مهارت بازیگران را ببینیم که تا کنون در بازی‌های بین المللی اشتراک نکردند. خیلی خوشم از آن که در تاجیکستان ما را چنین پیشواز گرفتند. الکی از 10 دقیقه اول دیده می شود که ما را در اینجا خیلی صمیمانه استقبال می گیرند. کارپین به دوشنبه 26 فوتبال باز را آورده است که اکثرش بار اول به صف تیم ملی روسیه دعوت شدند، اما دروازه‌بان تیم کراسنودار ماتوی سافونوف به سبب لت خوردن و نیمه حمایتگر سپارتاک آنتون زینوفسکی به سبب شمال خوردنش به دوشنبه آمدن نتوانست. مسئله اشتراک کردن یا نکردن زینوفسکی را باید طبیبان حل کنند. حمایتگر زنیت دلیر کوزیایف که پدر و مادرش تاتارهای زاده تاجیکستانند بعد بازی زنیت با فاکل در ورانش روحی دوشنبه می شود. فدراسیون فوتبال تاجیکستان همچنین خبر داد که روز 16 نوامبر تیم ملی تاجیکستان برای آمادگی به بازی با روسیه در هیئت پررش جمع آمد. مربی خروات پتر سگرد 27 فوتبال باز از جمله 14 لیگانیر را به هیئت تیم ملی دعوت کرده است. در اختیار سگرد 3 دروازه‌بان، 8 حمایتگر، 11 نیم حمایتگر و 5 حمله‌گر قرار دارند.